گفتار 72 رسیدن زال به نزدیک سام. همه راند دستان گرفته شتاب، چو پرنده مرغ و چو کشتی بر آب. کسی را که بود ز آمدنش آگهی، پذیره برفتند به فرهی. خروش برآمد ز پرده سرای، که آمد ز ره زال فرخنده رای. پذیره شدش سامیه شادمان، همه داشت اندر برش یک زمان. چو شد زو رها زال بوسید خاک، بگفت آن کجا دید و بشنید و پاک. نشست از بری تخت پرمایه سام، ابا زال خرم دل و شادکام. سخنهای سیندوخت و گفتن گرفت، چو خندان شد آنگه نهفتن گرفت. چنین گفت کآمد ز کابل پیام، پیمبر زنی بود سیندوخت نام. ز من خواست پیمان و دادم زبان، که هرگز نباشم بد و بدگمان. ز هر چیز که از من به خوبی بخواست، سخنها بر او برنهادیم راست. نخواست آنکه تا شاه زابلستان، شود جفت با ماه کابلستان. دیگر آنکه ز او به مهمان شویم، بر آن دردها پاک درمان شویم. فرستاده آمد از نزد اوی، که شد ساخته کار و پررنگ روی. کنون چیست پاسخ فرستاده را، چه گوییم مهراب آزاده را. ز شادی چنان تازه شد زال سام، که رنگش سراپای شد لعل فام. چنین داد و پاسخ که ای پهلوان، گر ایدون که بینی به روشن روان. سپه رایی و ما ز پستر شویم، بگوییم و زین در سخن بشنویم. به دستان نگه کرد و خندید سام، بدانست که او را از این چیست کام. سخنها جز از دخت مهراب نیست، شبی تیره مر زال را خواب نیست. بفرمود تا زنگ و هندی درای، زدند و گشادند پرده سرای. هیون برافکند مردی دلیر، بدان تا شود نزد مهراب شیر. بگوید که آمد سپهبد به راه، ابا زال و پیلان و چند سپاه. فرستاده آمد به مهراب زود، سراسر بگفت آنچه دید و شنود. چو بشنید و مهراب شد شادمان، به رخ گشت همچون گل ارغوان. بزد نای و رویین و بربسته کوس، بیاراسته لشکر چو چشم خروس. ابا ژنده پیلان و رامشگران، زمین شد بهشت از کران تا کران. ز بس گوناگون پرنیان درفش، چه سرخ و چه سبز و چه زرد و بنفش. چه آواز نای و چه آواز چنگ، خروشیدن بوق و آوای زنگ. تو گفتی مگر روز انجامش است، یکی رستخیز است یا رامش است. همه رفت زین گونه تا پیش سام، فرود آمد از اسپ بگذارد گام. گرفتش جهان پهلوان در کنار، بپرسیدش از گردش روزگار.
شهی کابلیستان گرفت آفرین، چی بر سام و بر زال زر همچنین. نشست از بری باره تیز رو، چو از کوه سر برزند ماه نو. نهاد از بری تارکی زال زر، به کابل رسیدند خندان و شاد. سخنهای دیرینه کردند یاد، همه شهر زاوای هندی درای. زینالیدنی بربط و چنگ و نای. تو گفتی در و بام رامشگر است، زمانه به آرایشی دیگر است. بش و یال اسپان کران تا کران، برند دوده از مشک و از زعفران. برون رفت سیندوخت با بندگان، نیام بسته 300 پرستندگان. مران هر یکی را یک جام زر، به دست اندرون پر ز مشک و گهر. همه سام را آفرین خواندند، وزان جامه ها گوهر افشاندند. بر آن جشن هر کس که آمد فراز، شد از خواسته یک به یک بی نیاز. بخندید و سیندوخت را سام گفت، که رودابه را چند خواهی نهفت. بدو گفت سیندوخت هدیه کجاست، اگر دیدنی آفتابت هواست. چنین داد پاسخ به سیندوخت سام، که از من بخواه آنچه داری تو کام. ز گنج و ز تاج و ز تخت و ز شهر، مرا هرچی باشد شما راست بهر. برفتند ز خانه زرنگار، کجا اندرون بود خرم بهار. نگه کرد سام اندران ماه روی، یکایک شگفت بماند اندروی. ندانست کش چون ستاید همه، برو چشم را چون گشاید همه. بفرمود تا رفت مهراب پیش، ببستند عهد به آیین و کیش. به یک تختشان شاد بنشاندند، عقیق و زبرجد برافشاندند. سری ماه با افسری زرنگار، سری شاه با تاج گوهرنگار. بیاورد پس دفتری خواسته، همان نسخه گنج آراسته. برو خواند آن گنج ها هرچی بود، که گوش آن نیارست گفتی شنود. چو سام چنان دید خیره بماند، بر آن خواسته نام یزدان بخواند. برفتند از آنجا به جای نشست، ببودند 1 هفته با می به دست. همه شهر بودی پرآواز نوش، سرای سپهبد بهشت بجوش. نه زال و نه آن ماه بیجا طلب، بخفتند 1 هفته در روز و شب. و ایوان سوی کاخ رفتند باز، 3 هفته به شادی گرفتند ساز. بزرگان کشورش با دستبند، کشیدند صف پیش کاخی بلند. سری ماه سامی نریمان برفت، سوی سیستان روی بنهاد و تفت. از آن پس که او رفته بود زال باز، به شادی 1 هفته بگرفت ساز. ایماری و بال هودج بساخت، یکی مدح تا ماه را در شناخت. چو سیمین دوخت و مهراب و پیوند و خویش، رهی سیستان را گرفتند و پیش.
برفتند شادان دل و خوشمنیش، پر از آفرین لب ز نیکی دهیش. رسیدند پیروز در نیم روز، همه شاد و خندان و گیتی فروز. یکی بزم سام آنگهی ساز کرد، 3 روز اندر آن بزم بگماز کرد. پس آنگاه سیندوخت آنجا بماند، خود و لشکرش سوی کابل براند. سپرد آنگهی سام شاهی بزال، برون برد لشکر به فرخنده فال. سپرد آنگهی سام شاهی بزال، برون برد لشکر به فرخنده فال. سوی گرگ ساران سوی باختر، درفش خجسته برافراخت سر. شوم گفت آن پادشاهی مراست، دل و دیده با من ندارند راست. منوچهر منشور آن بوم و بر، مرا داد و گفته همه داد و خر. بترسم آن آشوب بدگوهران، به ویژه ز دیوان مازندران. تو را دادم ای زال این تختگاه، همین پادشاهی و فر و کلاه. بشد سام و یک زخم و بنشست زال، می و مجلس آراست فرخ همال. چو رودابه بنشست با زال زر، به سر برنهادش یک تاج زر.